بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. همانطوری که ملاحظه می‌فرمایید با برنامه حقوق زن در اسلام در خدمتتان میباشم. در نشست‌های گذشته پیرامون حقوق زن در اسلام مسائلی به سمع و حضور شما سروران گرامی رسانده شد و به یک سری از حقوقی اشاره شد که این حقوق مهم در قرآن کریم، در کلام رب العالمین و در سنت پاک نبوی به اون اشاره شده. آیاتی چند الله واحد عز و جل در قرآن کریم در شأن و خصوص حقوق مرتبط به قشر زنان اختصاص داده است و همچنین سرور بشریت علیه الصلاة والسلام در فرمایشات گرانبهایشان اشارات زیادی دارند به حقوق زنان در اسلام و این امر یک امر واضح و روشنی است و امکان پذیر نیست و در واقع کسی نمیتواند اون را انکار کند. این قضیه مسلم و روشنی است و انکار پذیر نیست. در نشست گذشته به یکی از این حقوق مهم پیرامون عدالت سخنی داشتیم. به یک سری از این حقوق اشاراتی داشتیم، از جمله حق مهریه در اسلام و بعد از اون وارد شدیم به بحث عدالت، بر این که عدالت یکی از مواردی که الله واحد عز و جل به طور عموم به اون سفارش نموده است. بحث عدالت بحث مهمی است که دین مبین اسلام به اون اهمیت بسزایی داده است. در تمام جوانب، در تمام زمینه‌ها الله واحد عز و جل به بندگان خودش چنین توصیه و سفارش نموده است بر این که عدالت و این حق مهم، یعنی حق عدل و عدالت، رعایت کنید. حال با توجه به اهمیت این صفت و این خصلت مهم در اسلام، یعنی عدالت، دین مبین اسلام به قشر مردان تأکید نموده بر این که در مورد قشر زنان به عدالت رفتار کنید. یعنی این که یک پدر در مورد همسر خودش و در مورد زیردستان خودش از جمله دختران خودش بایستی که به عدالت رفتار کند و هر نوع بی‌عدالتی در این زمینه کجروی به شمار می رود. هر نوع بی‌عدالتی در این موارد مذموم می باشد در دین مبین اسلام. پس بحث عدالت یک بحث مهمی است با توجه به وجود آیاتی روشن در قرآن کریم و وجود روایت‌های روشن در سنت پاک نبوی. اهل علم بر این اجماع دارند، بر این که با استنباط از قرآن کریم و با استدلال به دو مصدر استدلال وحی قرآن و سنت، عدالت در تمام کارها شرط می باشد. از جمله همین رعایت بحث عدالت در مورد قشر زنان.
الله واحد عز وجل بحث عدالتی که در قرآن کریم به اون اشاره می‌فرمایند، این بحث دال بر اهمیت این خصیصه می باشد. زمانی که پیامبر علیه السلام در مورد بحث عدالت سخنی و فرمایشاتی دارند، این دلیل مهمی است بر این که مبحث عدالت یک مبحث مهمی است و از جایگاه مهمی در اسلام برخورداره. از این بابت سفارش پیامبر علیه السلام این است که در مورد همسران خودتان به عدالت رفتار کنید و با توجه بر این که قشر زنان در مقابل قشر مردان در جامعه به طور یکسان در تمام زمینه‌ها حقوقشان رعایت شده، همین مبحث عدالت هم یکی از این حقوق می باشد. از این بابت الله واحد عز وجل در قرآن کریم می فرمایند من عمل صالحا من ذکر او انثى. توجه فرمایید، من عمل صالحا من ذکر او انثى، بعد یک قید مهمی اشاره می شود. یک قید مهمی در این آیه کریمه عنوان شده است و هو مؤمن. پس شرط در تمام عبادت ها این است که یک فرد ضمن انجام عبادت ها، ضمن انجام تکالیف شرعی و به جا آوردن این همه عبادت ها، این است که این انسان مؤمنی باشد. یک عمل صالحی که انسان انجام میدهد، شرط اول این است که این انسان مؤمنی باشد. من عمل صالحا من ذکر او انثى و هو مؤمن. پس زمانی که یک انسان مؤمن یک عمل نیکی انجام دهد، الان این انسان مسلمان بدور از در نظر گرفتن جنسیت اون، بدور از در نظر گرفتن شخصیت این انسان مؤمن، یعنی این که این انسان مؤمن دیگر شرطی نشده بر این که زن باشد یا مرد باشد. با توجه به این آیه کریمه قرآن کریم و دیگر آیات کریمه، این است که ملاک و معیار جنسیت نیست، ملاک و معیار شخصیت نیست، ملاک و معیار این نیست که این شخص مؤمنی که عمل نیکی انجام میدهد از چه قشری باشد. وهو مؤمن. بعد الله واحد عز وجل فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. پس اینجاست که یک فرد مؤمنی که عمل نیکی انجام دهد، این انسان مؤمن الله واحد عز وجل او را اکرام می بخشد، به او مدال می دهد، زندگانی خوشبختی در دنیا و آخرت به او لطف و عنایت می فرماید. حال این انسان مؤمن از چه قشری باشد مهم نیست، چرا که همونطوری که عنوان شد، ملاک و معیار در وجود یک شخص ایمان است. حال این انسان مؤمن زن باشد و یا مرد. در جای دیگر الله واحد عز وجل می فرمایند ان اکرمکم عند الله اتقاکم. گرامی ترین شما نزد الله واحد عز وجل پاکترین شما، با ایمانترین شماست، تقواترین شماست. پس خصالی و صفاتی که
یک انسان مؤمن به پروردگار خودش وصل می نماید ایمان است، تقواست. حال این ایمان و این تقوا از یک انسان مؤمنی که مرد باشد سر بزند و یا یک انسان مؤمنی که زن باشد سر بزند هیچ فرق و تفاوتی ندارد. بحث عدالت بحث مهمی است در دین مبین اسلام. در آیاتی داریم که عدالت کنید. پس اینجاست که بحث عدالت یک بحث بسیار مهمی است. با توجه به این که تعدد زوجات، یعنی این که یک مرد میتواند بیش از یک همسر در آن واحد داشته باشد، اما اینجاست که برای این مرد مؤمن، برای این کسی که نیت تعدد در ازدواج ها دارد، این است که از او یک شرط مهمی درخواست شده است و اون این است که عدالت در بین همسران بایستی فراهم شود. چنانکه یک شخصی نتواند عدالت انجام دهد، تعدد زوجات برای او این شرط مهم، یعنی این که فراهم نشده است، به جا نیاورده است. پس اینجاست که الله واحد عز و جل میفرماید اعدلوا هو اقرب للتقوى، عدالت کنید. حال همین مرد مؤمنی که به عدالت در مورد همسر خودش مطالبه شده و از او درخواست شده است که در مورد همسرش بایستی به عدالت رفتار کند و این عدالت در مورد همسران خودش رعایت کند، در مقابل باز هم همین همسر و یا همسران به این مورد مهم هم توصیه شدند، به عدالت هم سفارش شدند و این امر مهم این میرساند بر این که دین مبین اسلام، این دین پاک، این دین روشن، دینی است که به حقوق دیگران توصیه نموده. یعنی به همان گونه که یک مرد ملزم شده است بر این که در مورد حقوق همسرش الزاما شرعا او را ملزم نموده بر این که رعایت کند، در مقابل همین حقوق مهم و همین حق عدالت باز هم از همسر هم درخواست شده است که در مورد شوهر خودش هم بایستی چه رعایت کند. پس بحث عدالت یک بحث مهمی است و چنان که همین خصیصه عدالت و عدل در بین بشریت نادیده گرفته شود، یعنی اینکه یک امر مهم و یک حق مهم از اون غافل شدند و با عدم رعایت همین صفت عدل و همان عدالت، اینجاست که در جامعه هرج و مرج پیش می آید، به حقوق دیگران تجاوز می شود. از این بابت بحث عدالت یک بحث مهمی است و همه بشریت دنبال اون هستند. هیچ کس دوست ندارد که ظلم و ستمی به او روا شود. هیچ کس دوست ندارد به حقوق او تجاوز شود. پس اینجاست که زمانی که یک فرد دوست ندارد دیگران به حقوقش تجاوز کنند، در مقابل همین شخص هم بایستی که همین صفت عدالت بایستی رعایت کند در مورد حقوق دیگران. پس اینجاست که حق عدالت به طور عام و به طور عموم در بین کل بشریت
از جایگاه مهمی برخورداره و همینطور خصوصی تر می شود تا اینکه همین مبحث عدالت بین یک زن و شوهر مطرح می شود. همین مبحث عدالت نزد زوجین بایستی رعایت شود و این امر بسیار مهمی است و چنان که همین بحث عدالت در زندگی زناشویی زوجین رعایت نشود، در زندگی اجتماعی زوجین رعایت نشود، اینجاست که کم کم این زندگی در واقع و این روابط اجتماعی بین زن و شوهر سست می شود. این همان عقد و پیمان ناگسستنی که الله واحد عز و جل به میثاقا غلیظا، عقد ازدواج یک میثاق و یک عقد و پیمان بسیار محکم و استوار عنوان شده در قرآن کریم. زمانی که عدالت از طرف یکی از این زوجین نسبت به دیگری رعایت نشود، یعنی این که این همون پیمان محکم و استوار و ناگسستنی سست خواهد شد و کم کم با توجه به سست شدن این عقد و پیمان اینجاست که در نهایت به جدایی منجر می شود و اینجاست که در نهایت این خوشبختی و این سعادتی که در این زندگی بین زوجین مطرح می باشد از دست خواهند داد. پس بحث عدالت یک بحث مهمی است که بایستی زوجین در زندگی خودشان رعایت کنند و این بحث مهمی است که در واقع به همان گونه که قشر مردان به اون مطالبه شدند، این است که در مقابل قشر زنان هم به این حق مهم مطالبه شدند. همین بحث مهم به نشست آینده واگذار میکنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.